اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خوب وبرکاتہ. ہستید امی شما دوستان و عزیزان. محبوب منم خوبم ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. ما دوستان درس چندم میخوانیم؟ ما درس اول کتاب سوم درس اول میخوانیم. بله درس اول کتاب سوم میخوانیم. خب آفرین صحرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم. شما خوبید؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آقا، آنها هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ آقا من سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم سر کلاس هستم. شما امروز چه بیان میکنی؟ آقا امروز خواهم که درباره کلاس امروز میخواهم که درباره زبان فارسی بیان کنم. میخواهم درباره زبان فارسی بیان کنم. بفرمایید بیان کنید لطفاً. سلام آقا و دوستان، اسم من آفرین زهرا است. من اهل هند هستم و در دهلی با خانواده ام یک خوشحال زندگی میکنم. با خانواده خوشحال زندگی میکنم. اسم پدرم محمد نسیم رضوی و اسم مادرم لاڈلی رضوی است. من دو تا برادر و یک خواهر دارم. من کوچکترین و چهارمین فرزند خانواده ام. من دانشجو هستم و آموزش زبان فارسی هستم. حدود آموزش زبان طلبه آموزش زبان فارسی هستم یا دانش آموز هستم. یا مثلا زبان آموزه زبان فارسی هستم. زبان آموز زبان فارسی هستم. بله آقا. حدود 1 سال است که فارسی از حوزه علمی امام حسن عسکری علیه السلام یاد میگیرم. مدیر این مدرسه آقا یاسین حسین عابدی است و آقا حسین حیدر نقوی به ما درس زبان فارسی میدهند. من تا حالا استاد مثل ایشون ندیدم. ایشون خیلی مهربون هستند و خیلی عالی درس فارسی میدهند. برای ایشون همیشه دعاگو هستم که خدا ایشون را همیشه سالم نگه دارند. ما چند روز قبل کتاب دوم را تمام کردیم و در هفته گذشته کتاب سوم را شروع کردیم و درس جدید درس اول را به نام خدا شروع کردیم. اولین استاد ما آقا قدر به ما درباره اهداف کتاب سوم توضیح دادند و درس اول را شروع کردند. به دلیل برخی از مشکلات ما تا حالا امتحان کتاب دوم را شرکت نکردیم. انشاءالله هفته آینده در امتحان پایانی شرکت کردیم و شرکت میکنیم هفته آینده کی بول رہی ہیں؟ ببخشید آقا. و انشاءالله هفته آینده امتحان پایانی شرکت میکنیم. من و هم کلاسیم انشاءالله به نمره عالی. ہم کلاسی ہایم اکیلے کیوں؟ آپ کی فرینڈ اکیلی کیوں؟ ہم کلاسی ایک ہیں یا بہت سی ہیں؟ ہم کلاسی ہایم مانو ہم کلاسی ہایم انشاءاللہ منو ہم کلاسی هایم به نمره های عالی قبول میشویم. تمام شد آقا. خیلی خوب. متوجه شدید؟ سیدہ ایرم خانم سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟
خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستن. شما چیزی بیان میکنی؟ نه امروز نمیخوام. امروز نمیخوایی بیان کنید؟ خیلی خوب. بله آقا. بله. خب شما بفرمایید. اسمت فاطمه، سلام. شما خوب هستید خانم؟ سلام آقا، من خوبم. شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا، من خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ نه خوب هستن. شما چیزی بیان میکنید؟ بله آقا، من امروز برنامه دیروز بله بیان بفرمایید. میکنم. برنامه دیروز بیان کنید. بله. سلام آقا، سلام دوستان عزیزم. اسم من اسمت فاطمه است. من اهل هند هستم و در لکنو زندگی میکنم و طلب زبان فارسی هستم. من دیروز ساعت 5 صبح بیدار شدم، مسواک زدم و نماز دعا خواندم. سپس صبحانه آماده کردم و به بچه هارا دانشگاه به بچه ها فرستادم. نه بچه ها را به بچه ها درس دادم. و اگر اسکول بھیجا مطلب دانشگاه بچه ها را به فرستادم. دانشگاه فرستادم. بله و به بچه هارا دانشگاه فرستادم. به بچه سپس ها را برای نه، بے مت کہیے بچه ها را. بله آقا، بچه هارا به دانشگاه فرستادم. بله. سپس برای دیدن خواهرم آماده شدم چون او بیمار بود. از خانه ام به برای خانه عیادت خواهرم رفتم. برای عیادت خواهرم آماده شدم چون او بیمار بود. از خانه ایشان ام مریض بود. بودانیت او مریض ایشان بود. مریض بود. بله به بفرمایید. خانه ام از خانه ام به خانه خواهرم حدود 35 کیلومتر است. اول من ترمینال رفتم و یک بلیت اتوبوس خریدم و به اتوبوس سوار شدم. جاده ها خیلی پر ترافیک بود. من 2 دقیقه بعد به خانه خواهرم رسیدم. 2 دقیقے خواهرم بعد یا 2 ساعت بعد؟ 2 ساعت بله آقا بله 2 ساعت بعد به خانه خواهرم رسیدم. خواهرم از دیدنم خیلی خوشحال شد. بعد از آن من و خواهرم غذا خوردیم و چای نوشیدیم. چای خوردیم. بعد چای و از غذا غذا خوردیم. خوردیم و بعد از غذا چای خوردیم. غذا خوردیم و بعد از غذا چای خوردیم و خیلی گفتگو با هم صحبت کردیم و یا گپ زدیم. با با هم گپ زدیم. گپ گپ زدن. گپ زدن بله وہی بات چیت کرنا، گپے مارنا. بله گپ زدن بله و با هم گپ با هم زدیم. گپ زدیم. بله خواهرم به من گفت شما خوب کردید که به بله خانه‌ام آمدید. الان کار خیلی خوبی بهترم. کردی که به خانه ما اومدی. کار خوبی کردید که به خانه‌ام آمدید. الان خیلی بهترم. سپس من به ایشان برای خاطر غذا و چای از خوب تشکر کردم و اجازه گرفتم که به خانه‌ام برگردم. بله هنگامی که من خانه برگشتم هیچ هنگامی که ترافیک من خانه برمیگشتم، هم از برمیگشت بله هنگامی که هیچ من به خانه ترافیک برمیگشتم هیچ ترافیک هیچ نبود. ترافیک در جاده وجود نداشت. من خوشحال هستم و از خوشحال راحت شدم. خوشحال شدم. بله آقا. و از راحت سفر تمام کردم و تمام کردم. براحتی سفر تمام کردم. بله حدود 9 شب بر خانه‌ام رسیدم. به به خانه هم خانه‌ام رسیدم. رسیدم. شام آماده کردم و به بچه هارا غذا دادم. اب دیکھیں آپ بے اور راہ ایک ساتھ کیسے یوز کر سکتی ہیں؟ تو پچھلی کتاب کا آخری پیج پہ یہی باتیں تھی نا. بے اور راہ ایک ساتھ کیسے استعمال ہو جائے گا؟ میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. اور آپ اکثر یہی کرتی ہیں، بے اور راہ کو ایک ساتھ استعمال کرتی ہیں. بے بچے ہاں غذا دادم. بله آقا به بچه ها غذا دادم و استراحت کردم. تمام آقا. حسن خیلی خوب. خب شما بفرمایید. گل ناز فاطمه اینجا نگاه میکنید دوستان؟ بله آقا. بله. خب
بفرمایید نوشتن، بخوانید نوشتن، توضیح دادن، در آوردن، معرفی کردن، بازداشتن، آمدن، حرف زدن. اینها چی هستند دوستان؟ اینها چی هستند؟ مصدر در هستن. سما فاطمه رضوی، تحصیل فاطمه سائمه. بله سائمه بطور مشکل انترنتی داری؟ بله. سنا فاطمه خانم، سما فاطمه رضوی و سائمه بطور، شما دوستان مشکل انترنتی داری؟ بله آقا اینها چی هستند؟ آقا مصدر مصدر هستند. اینها مصدر هستند. مصدر هستند. بله مصدر هستند. علامت مصدر چیست؟ نون ما قبل نون فتحه ما است. قبل نون فتحه. ما قبل فتح. بله، نون ما قبل فتحه. بله. نگاه می‌فرمایید دوستان، نون ما قبل فتحه. نوشتن، توضیح دادن، در آوردن، معرفی کردن، بازگشتن، آمدن، حرف زدن، گپ زدن. خب وافیه، سلام، شما خوب هستی؟ خوبم. بفرمایید بن ماضی چطور درست میکنن؟ بن ماضی به اضافه شناسه ماضی نه، بن ماضی چطور درست میکنن؟ نون اور نون ما قبل فتح کو ہٹا کر جیسے نوشتن ہے تو وہاں پر نوشت ہو یہ جائے گا. ایرانی طیارہ ہندوستان میں کیسے اتر گیا ایک دم سے؟ بگید از آخر مصدر، فارسی میں بولنے کی کوشش کیجئے. از آخر مصدر علامت مصدر را حذف میکنیم. بلے می اندازیم، حذف میکنیم، حذف کر دیں گے، ڈیلیٹ کر دیں گے، یا می اندازیم. می اندازیم یعنی انداز کرنے، ڈالنا، پھینکنا. می اندازیم یعنی پھینک دیں گے، گرا دیں گے، گرانے کو بھی می اندازیم یا حذف میکنیم، ڈیلیٹ کر دیں گے. بلے از آخر مصدر علامت مصدر نور ما قبل فتحه را حذف میکنیم. بله بن ماضی آماده می درست می شود. بن ماضی به دست می آید. بله یا بگید از حذف کردن علامت مصدر از آخر مصدر بن ماضی به دست می آید. به دست می آید یعنی ہاتھ آتا ہے. بله به دست می آید. از علامه بله حذف کردن با حذف کردن علامت مصدر از آخر مصدر، با حذف کردن علامت مصدر از آخر مصدر، یعنی مصدر کے آخر سے علامت مصدر حذف کرنے کے ساتھ بن ماضی به دست می آید. بن ماضی به دست می آید. متوجہ شدی؟ یعنی مصدر کے آخر سے علامت مصدر حذف کر کے بن ماضی ہاتھ آتا ہے. متوجہ شدی یا نا؟ بله دوستان ما علامت مصدر را حذف می کنیم. از آخر مصدر واقعی علامت مصدر را حذف می کنیم. علامت مصدر را حذف می کنیم. چه باقی مان کیا بچا؟ دیکھیے بن ماضی بن ماضی یہ ساکن بچانا، یہ سب بله آقا. زبر ہٹا کچھ بچا. شد بن ماضی. بن ماضی. خب بفرمایید گذشته ساده یعنی فعل ماضی مطلق چطور درست می شود؟ یا روش درست کردن بن ماضی چیست؟ روش نه درست کردن روش ساختن فعل گذشته ساده چیست؟ بگید اول بن ماضی میگیریم و در آخر بن ماضی شناسه فعل ماضی اضافه میکنیم. در آخر بن ماضی شناسه فعل ماضی اضافه میکنیم. اضافه میکنیم. بله نگاه میکنیم. بله متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله نوشتم، نوشتی، نوشت،
نوشتیم، نوشتیم نوشتی، نوشتید نوشتن. نوشتن. بله. صائم بطول شما بفرمایید توضیح دادن گونه ماضی صرف کنید، گونه گذشته ساده صرف کنید. صرف کنید یعنی گردانیے. گردان کیجیے. صرف کنید از مصدر توضیح دادن فعل گذشته ساده صرف کنید. صائم بطول که مشکل انٹرنیٹی دارن. بله. خانم سنا فاطمه بفرمایید. آقا ببخشید من الان غذا میخورم. غذا ببخشید میخوری؟ آقا. خیلی خوب. بله آقا. شما بفرمایید. عرشی حسین سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، ممنون. شما خوبی؟ خوبم. از مصدر توضیح دادن گذشته ساده چه میشه؟ صرف کنید. توضیح دادم، توضیح دادی، توضیح داد، توضیح دادیم، توضیح دادی، توضیح دادند. بله. توضیح دادم. بله. متوجه شدی؟ بله آقا. بله آقا. خوب. توضیح داد. خب شما بفرمایید. ام ربا در آوردن بله. گذشته ساده صرف کنید. بله. آپ کی آواز نہیں آ رہی، آپ کی آواز نہیں آ رہی، دوبارہ جوائن کیجئے. نور معصومه شما صرف کنید. از مصدر توضیح در آوردن فعل گذشته ساده صرف کنید. بله آقا. سلام علیکم. وعلیکم بفرمایید. بله آقا. در آوردم، در آوردی، در آورد، در آوردیم، در آوردی، در آوردن. بله. در آورد، در آوردم، در آوردی، در آورد، در آوردیم، در آوردید، در آوردن. بله. بله آقا. شما بفرمایید. از مصدر معرفی کردن، از مصدر معرفی کردن شما گذشته ساده فعل گذشته ساده صرف کنید. بله آقا. سلام آقا. وعلیکم. معرفی کردم، معرفی کردی، معرفی کرد، معرفی کردی، معرفی کردید، معرفی کردن. بله. بازگشتن، بازگشتن ایمان زهرا شما لطفاً گذشته ساده صرف کنید. سلام آقا. وعلیکم السلام. بله آقا. بازگشتم، بازگشتی، بازگشتیم، بازگشتی، بازگشتن. بله. خیلی خوب. شما بفرمایید. خانم ایرانکیانی آمدن، آمدن از مصدر آمدن فعل گذشته ساده صرف کنید. سلام آقا. وعلیکم السلام. فرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. آمدم، آمدی، آمد، آمدی، آمدی، آمد. آمدی، آمدم، آمد، آمدی، آمد. آمد. بله آقا. فرمایید. آمدم، آمدی، آمد، آمدیم، آمدید، آمدند. آمدند. بله. آمدند. خب شما بفرمایید. کنیز صحرا حرف زدن، از مصدر حرف زدن فعل گذشته ساده صرف کنید. بله. کنیز صحرا حرف نمیزنی. کنیز صحرا. نشاط فاطمه شما بفرمایید. سلام آقا. حرف زدن، از مصدر حرف زدن فعل گذشته ساده صرف کنید. بله آقا. حرف زدم، حرف زدی، حرف زد، حرف زدید، حرف زدیم، حرف زدید، حرف زدن. بله. بفرمایید. کنیز صحرا گپ زدن، از مصدر گپ زدن گذشته ساده صرف کنید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. حرف زدم، حرف زدی، حرف زد، حرف زدیم، حرف زدید، حرف زدند. بله. خب گلناز فاطمه خانم سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. مرحبا. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما هستن؟ خوبم. نام خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما چیزی بیان میکنی؟ صدای شما خیلی ضعیف است. مشغول هستید یا مشکل اینترنتی دارید؟ نه آقا، مشکل اینترنت نیست. پس چرا آهسته حرف میزنی؟ مریض هستی؟ آقا بله، در
در دهن خبر سالے کو کیا بولتے ہیں؟ چھالے کا ذہن سے نکل رہا ہے بھائی. فرمائیں. خود چیزی بیان ولی میکنی شما. آقا من میخواهم که برنامه دیروز بیان بله کنم. بفرمایید. یکم بلند بیان کنید اگر میشه. اگر ممکن است یکم بلند بیان کنید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، اسمم گلناز فاطمه است. من اهل هند هستم، در مبارک پور زندگی میکنم. اسم پدرم رضا و اسم مادرم زهرا است. امروز میخواهم که برنامه دیروز بیان کنم. من دیروز صبح زود بیدار شدم و بعد از نماز کمی مطالعه کردم. بعد از صبحانه آماده کردن با خانواده‌ام و بعد از آن صبحانه آماده کردم و با خانواده‌ام صبحانه خوردم و هنگام صبحانه با خانواده‌ام درباره موضوعات مختلف صحبت کردیم. دیروز در مدرسه من تعطیل بود، به همین سبب مدرسه من هم با تعطیل بود. بله آقا. دیروز در مدرسه هم تعطیل بود، به همین سبب با سکوت با سکوت گفتگو کردیم. من بعد از آن کارهای خانه انجام دادم. بعد از انجام دادن به خانه بعد و از بعد از انجام دادن کارهای خانه کارهای خانه بعد از استراحت پیش از ظهر به بازار رفتم تا چند قبل چیز از ظهر. ضروری. بله آقا. قبل از ظهر به خانه رفتم تا چند چیز ضروری بخرم. لازم من چیزهای لازم. چیزهای لازم بخرم. من دیروز از بازار روسری، کتاب، خودکار دفترهای مختلف خریدم و بعد از خریدن کالاهای مختلف، چیزهای مختلف، مستقیم به کتابخانه رفتم. در کتابخانه 2 ساعت با سکوت مطالعه کردم چون من به مطالعه خیلی علاقه داشتم. بعد از آن عصر به خانه دوستم رفتم. به خیلی خانه خوشحال. دوستم رفتم. بله آقا. بعد از آن عصر به خانه دوستم عصر رفتم. میں سمجھا از کہہ رہی ہیں. عصر به خانه دوستم رفتم. خیلی خوشحال شدم چون مدت طولانی درباره خاطرات قدیمی صحبت کردم و شب به خانه برگشتم و با خانواده‌ام شام خوردم. چند ساعت بعد از خوردن غذا پیاده روی کردم. سپس پیش تخت آمدم و دراز کشیدم. قبل از خواب کمی دعا ذکر خواندم. سپس با آرامش خوابیدم. کار خوبی کردی. بله آقا. بله شما پاپایا بخورید. گلنات پاپا. فاطمه. بله شما پاپایا بخورید. شکم درست میشه. این در دهانتون شما که مشکلی داری این هم خوب میشه. آقا تب دارم، به همین سبب. بله میدونم اگر تب هم داری باز هم این پاپایا یا گواوا بخورید. آقا نه پاپایا دوست دارم نه گوآوا. نه دارو دوست داری پس دارو بخور. دارو هم دوست ندارم بس آقا. پاپایا و گواوا بخور. بله خب آقا. سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ شما بفرمایید. مشکل اینترنتی داری حتما. بله سلام، صدای من میرسه. سما فاطمه رضوی. شاید مشکل اینترنتی دارن. بله سلام آقا. وعلیکم السلام. مشغول هستی یا مشکلی دارید؟ مشکلی دارم آقا، اینٹرنیٹ خراب ہے. بله اس کو کسی دن پیر رکھ دینا گردن پہ جا کے. خب شما بفرمایید چیزی بیان میکنید؟ بله آقا، من امروز میخواهم که فصله ها و ماه ها را بیان. بله بفرمایید درباره فصل و ماه ها بیان کنید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقا، سلام دوستان عزیزان. اسمم سما فاطمی است. اسم پدرم اکبر حسین و اسم مادرم فاطمی است. من اهل هند هستم و در پیپر متولی شدم. در آنجا زندگی میکنم. من 74
برادر و دو خواهر من الان سرکلات هستم و امروز میخواهم درباره فصلها و ماهها بیان میکنم. فصل بهار شامل ماههای فروردین، اردیبهشت و خرداد است که آغاز تازگی و تراوت طبیعت باشد. در این فصل زمین از خواب زمستانی بیدار می شود و همه چیز سبز و زندگی می گردد. گلها به رنگهای زیبا شکوفا می شوند و پرندگان آوازجات مشغولند و بازار پر از محصولات تازه می شود. در این فصل مردم میوه‌های مانند توت فرنگی، گیلاس، سیب و هلو می‌خورند و از طعم تازه‌اش لذت می‌برند. لباس‌های مردم معمولاً نازک، سبک و رنگارنگ است. مردان و زنان لباس‌های کفانی، پیراهن‌های گلدار و شلوارهای راحت می‌پوشند. اما در صبح‌های سردی بهار، جاکت‌های نازک یا شال‌های سبک استفاده می‌شوند تا از سردی محافظت کنند. در بهار روزها بلندتر می‌شوند و مردم بیشتر وقت خود را در طبیعت و باغ‌ها سپری می‌کنند. این فصل بهترین زمان برای گردش، عکاسی و لذت. بله آقا؟ بله سفاری میکنن خدا این بله بفرمایید. بله. این فصل بهترین زمان برای گردش، عکاسی و لذت بردن از زیبایی های طبیعت است. فصل تابستان ماه‌های تیر، مرداد و شهریور را شامل می شود. این فصل گرمترین فصل سال است. هوا در تابستان بسیار گرم است. گاهی هوا با رطوبت بالا همراه است. خورشید با شدت می‌تابد. مردم لباس‌های بسیار نازک و سبک می‌پوشند. آنها معمولا لباس‌های سفید یا روشن رنگ انتخاب می‌کنند تا گرما کمتر احساس شود. کالاهای پهن، عینک و آفتابی و کریم‌های ضد آفتاب برای محافظت از آفتاب استفاده می شود. میوه های تابستانی مثل هندوانه، خربوزه و هلو مصرف می شوند. این میوه ها باعث خنکی و تراوت بدن می گردند. مردم نوشیدنی های خنک مثل دوغ، آب، میوه های طبیعی و چای سرد می نوشند. در این فصل بسیاری از مردم به استخرها، سواحل و مناطق خوش آب و هوا می روند. آن از گرما فرار می کنند. باغ‌ها و مزرعه به دلیل گرمای زیاد خشک می شوند که کشاورزان برای آبیاری تلاش بیشتری می کنند. فصل پاییز ماه‌های مهر، آبان و آذر را در بر می گیرد. به تدریج هوا سردتر و خشکتر می شود. برگ‌های درختان به رنگ‌های زرد، نارنجی و قرمز تبدیل می شوند. برگ‌ها از درختان جدا می گردند. کشاورزان محصولات خود مثل سیب، گلابی، انار و گردو را برداشت می کنند. لباسها گرمتر و ضخیم‌تر می پوشند. مردم بیشتر از غذاهای گرم استفاده می کنند. در این ماه صبح و شب خنک و گاهی سرد است. مردم به تدریج خود را برای زمستان آماده می کنند. فصل زمستان شامل ماه‌های دی، بهمن و اسفند است. این فصل سردترین فصل سال به شمار می آید. هوا بسیار سرد و خشک است. در بسیاری از مناطق برف می بارد. زمین سفید پوشی می شود. مردم لباس‌های بسیار گرم مثل پالتوهای ضخیم، شال‌های پشمی، کالاهای گرم و دستکش می پوشند. مردم غذاهای گرم پرکالری و مقوی مثل آش، سوپ و چای داغ محبوب هستند. بسیاری از مردم وقتی خود را در کنار بخاری یا شومینه می‌گذارند. آنها از گرما لذت می‌برند. تمام شد آقا. دوستان اینجا دقت می‌کنید؟ بله دقت می‌کنید؟ بله آقا. نگاه کنید جملہ چھوٹے سے لے کے بڑا کیسے ہوتا ہے. قیدیں بڑھتی چلی جاتی ہیں. مفعول بھلے مفعول وغیرہ چیزیں بڑھتے بڑھتے جملہ بڑھتا چلا جاتا ہے. نگاہ کیجیے احمد خرید. احمد ایک اسم ہے، خرید ایک فعل ہے. خرید فعل ہے. کس نے خریدا؟ احمد نے. احمد نے خریدا. احمد نے خریدا. کتاب بڑھا دیجیے اگر کتاب بڑھا. احمد کتاب خرید. احمد نے کتاب خریدی. قید زمان میں چیزیں بڑھتی جائیں گی. احمد از کتاب فروشی کتاب خرید. احمد برائے خواہرش از کتاب خانے کتاب خرید. کتاب فروشی کتاب خرید.
احمد دیروز برائے خواہرش از کتاب فروشی کتاب خرید. سمجھ میں آئی یہ بات یا نہیں؟ جملہ ایسے ہی بڑھتا چلا جاتا ہے، جملہ ایسے ہی، ورنہ مین جملہ کیا ہے؟ احمد خریدنا والا ہے، خریدنا ایک فعل ہے جی. باقی چیزیں بڑھتی جاتی ہیں، جملہ بڑھتا جاتا ہے. احمد نے خریدا، احمد نے کتاب خریدی، احمد نے بک سیلر سے بک خریدی، احمد نے اپنی بہن کے لیے بک سیلر سے کتاب خریدی، احمد نے کل اپنی بہن کے لیے بک سیلر سے بک خریدی. صحیح ہے نہیں؟ بلے آقا. فرمایا بولے آگے. بلے. ایسے ہی جملے بڑھا سکتے ہیں. فعل بڑھا دی، فعل زمان جیسے دیروز، مفعول بڑھا دیا جاتا ہے جی، ظرف بڑھا دیا جاتا ہے، یعنی جگہ مکان، یہ سب کیا ہیں؟ یہ بڑھتی چلی جاتی ہے، اس سے جملہ بڑھتا چلا جاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ جملہ کامل تر ہوتا چلا جاتا ہے، جملہ کامل تر ہوتا چلا جاتا ہے. خوب، اگر اب آپ کو کچھ جملے دیے جائیں، مثلا آپ نے گزشتہ سادے پڑھ لیا، اگر آپ کو جملے دیے جائیں کہ اس کو گزشتہ سادے میں تبدیل کرنا ہے تو آپ کر لیں گے؟ مثلا بعض جگہ تو قید زمان کو بدلنا پڑتا ہے، بعض جگہ قید زمان اور فعل کو دونوں فعل کو بدلنا پڑتا ہے. مثلا اب میں اگر کہوں محمد دوستانش، کون ہے جسے نیند آ رہی ہے؟ ہاں یہ بات کہنا بھول گیا میں، یاد کر رہی. سنڈے کو انشاءاللہ آپ سب جانتے ہیں کہ ایگزام ہوگا، اور پھر اس دن رات کو کلاس نہیں ہوگی کیونکہ آپ لوگ تھکے ہوئے ہوں گے. آپ سے زیادہ میں تھکا ہوا ہوں گا نہیں. لہٰذا اگلی دن جو کلاس ہوگی منڈے کو وہ 9 بجے سے ہوگی، انڈین نو ٹائم، آدھا گھنٹہ کم. ابھی ہم 9:30 سے شروع کر رہے ہیں آج کل، آدھا گھنٹے کم، 9 پاکستان کے 8:30 انڈین 9 بجے سے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ محمد و دوستانہ. سمجھ میں آ گیا سب کو یا نہیں؟ اب اگر 9 بجے سے کلاس ہوگی اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ 9 بجے جوائن کریں، 5-7 منٹ پہلے جوائن کریں گے آپ، 5 منٹ پہلے. سمجھ میں آیا نہیں؟ دو ماہ بعد وارد ایران می شوند، وارد ایران می شوند. کون سا فعل ہے یہ؟ کون سا فعل ہے یہ؟ ماضی استمراری. کس کا ماضی استمراری؟ وارد ایران می شوند 2 ماہ بعد، نیکسٹ 2 مہینے بعد. 2 مہینے بعد فیوچر ہے، پہلے مضارع اخباری ہے. محمد و دوستانہ 2 ماہ بعد، محمد اور اس کے فرینڈ 2 مہینے بعد ایران میں انٹر ہوں گے. قید زمان کیا ہے اس میں؟ زمانے کی قید کون سی ہے؟ 2 ماہ 2 بعد. ماہ بعد یہ قید زمان ہے. فعل اب ظاہر سی بات ہے، بعد کی بات چل رہی ہے تو مضارع اخباری یوز ہوا ہے. اب اگر آپ سے کہا گزشتہ سادے میں، آپ سے کہا جائے گزشتہ سادے میں تبدیل کیجئے، تو 2 ماہ پہلے تو قبل. قید زمان بدلنا پڑے گا. 2 ماہ قبل وارد ایران شوند گزشتہ سادے شوند مصدر کس سے تھا؟ مصدر کیا تھا؟ شدن. وارد شدن، وارد شدن تو ہو جائے گا وارد شدن، شدی شدن، وارد ایران شدن. محمد و دوستانہ 2 ماہ قبل وارد ایران شدن. ہو گیا. تو فعل کو بدلتے ٹائم فعل پہ تو دھیان رکھنا ہی رکھنا ہے، قید زمان پہ بھی دھیان رکھنا ہے کہ اگر گزشتہ میں چینج کرا رہے ہیں، قید کہیں آئندہ والی تو نہیں ہے جی، اسے بھی چینج کیا جاتا ہے. ایسے کر کے پھر یہ بات چینج ہو جاتی ہے. سمجھ میں آئی بات کہ نہیں؟ خوب سائے میں بطول مشکل انٹرنیٹ کے حل شد یا نا سائے میں. وعلیکم السلام. خیلی مشکل انٹرنیتی داری. بله اینترنت شما مریض شد. بله بگید در اینترنت اینجا در سیلاب رفت. بله در سیل یعنی سیلاب. دنیا بھر میں سیل ہے. ہمارا ادھر پورا پنجاب ڈوبا پڑا ہے.
گڑگاؤں تک بھر گیا ہے، لوگ ڈوب گئے ہیں، کتنی جگہ ہے، سارا پنجاب ڈوبا پڑا ہے. بھلے فرمائیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ پنجاب ادھر کا بھی ہے تو پنجاب ادھر بھی ہے، سرحد پار، تو سبھی جگہ ڈوب رہا ہے، بہت ہی زیادہ، بہت ہی خطرناک. دعا کریں انشاءاللہ خدا حفاظت جو ہے وہ اپنا. خوب دوستان دقت نہیں فرمائی یا نا. نصرت سمرو نشاد فاطمه نیلوفر مشکات کنیز زہرا اطرت فاطمه دقت کنید ایمان زہرا گل ناز فاطمه. لطفاً توجہ کنید. من دیروز تکلیف آیمرا ریڈ کلر والوں پہ دھیان دیجیے گا. نوشتم قید زمان، قید زمان. بھلے من دیروز تکلیف آیمرا نوشتم. من امروز کتاب سے گمراہ شروع کر دی. ماں امروز. اب چونکہ اب آپ کہیں گے امروز ہے تو پھر شروع ماضی کیوں استعمال ہوا فعل؟ تو امروز جو ہے وہ آدھے سے زیادہ دن گزر بھی تو گیا، بلکہ پورا ہی دن گزر گیا، پورا ہی دن گزر گیا. اور ابھی بھی ہم جو کلاس شروع کی ہے آدھے گھنٹے سے اوپر ہو گیا نہیں؟ تو گزر گیا نا. بھلے آگا میں شروع کر دی. بھلے استاد ماجیگرا از روی میز برداشت. استاد نے مار کر میز کے اوپر سے اٹھایا. وہ واجہارا روی تابلو نوشت اور ورڈز کو بورڈ پر لکھا. ان فعل ہاں گزشتہ سادے یا ماضی مطلق میگویند. ان افعال کو گزشتہ سادہ یا ماضی مطلق فعل گزشتہ سادے را چگونه میسازیم. فعل گزشتہ سادے را چه دور میسازیم. فعل گزشتہ سادہ ہم کیسے بناتے ہیں؟ از فعل گزشتہ سادے وغیرہ. فعل گزشتہ سادہ تو پتہ لگ گیا کیسے، لیکن یہ یوز کب ہوتا ہے؟ از فعل گزشتہ سادے وقتی استفادے میکنیم. فعل گزشتہ سادہ یعنی ماضی مطلق اس وقت یوز کرتے ہیں کہ کاری در زمانے گزشتہ انجام شدے، کہ کوئی کام گزرے ہوئے زمانے میں انجام پایا، وہ کاملاً تمام شدہ، مکمل تمام ہو چکا ہے. وہ کام شروع ہو کے گزرے ہوئے زمانے میں پورا ہو چکا ہے. اب اگر ہم کتاب سیوم شروع کی ہے گزرے ہوئے وقت میں تو شروع کر کے کام پورا کر دیا، شروع کرنے کا کام. بنے ماضی یعنی ریشہ ماضی بے اضافی شناس گزشتے بھلے میشے گزشتے سادے. خوب از مصدر رفتن بنے ماضی چی میشه؟ رفت. بے اضافی شناسه رفتم رفتی رفت رفتیم رفتید رفتند. برگشتن دیکھیے میں نے بتایا تھا جو برگشتن وغیرہ برگشتم برگشتی برگشت برگشتی برگشتی برگشتن. از مصدر برگشتن بنے ماضی یا ریشه گذشته چه میشه؟ برگشت. بله در آخر بنے ماضی شناس ماضی اضافه میکنیم. اس کا مطلب ہے یہاں کچھ نہیں ہے، یعنی ضمیر. گزشتے سادے مصدر ہے زیرہ صرف کنی گردان کرنی ہے ان کی مثال خوردن خوردن سے من خوردم تو خوردی او خورد ما خوردیم شما خوردید آنها خوردن. خوب بله بفرمائیں. صائم بطول بردن. صائم دوبارے سیل آمد. بھلے بردن صرف کنید گزشتے سادے صرف کنید. بردن بردی من بردم بردی برد بردیم بردن. خیلی خوب. سیدہ ارم ساختن صرف کنید. زود زود صرف کنید دوستان. صدای شما بله بفرمایید. ساختند. خوب قافیه وارد شدن. وارد شدم وارد شدی وارد شد وارد شدیم وارد شدید وارد شدن. بله. نصرت سمرو شرکت کردن. شرکت کردم شرکت کردی شرکت کردیم کردید شرکت کردند کردید شرکت کردن. روزمین بلکہ بودوانی شرکت برداشتن. کردند. وعلیکم السلام. برداشت برداشتی برداشتم برداشتم برداشتی برداشت برداشتیم برداشتی برداشتن. لطفاً توجه کنید بگوییم
گرین کلر میں جو ہے، یعنی یہ بولیں نہ گوئیں گے نہ بولیں. من دیشب ایران آمدام یہ صحیح ہے، لیکن من دیشب ایران می آیام غلط ہے، کیونکہ دیشب ہے. ماں یکما بیس کتاب اول نہ تمام کر دی، اتفاق سے 1 مہینہ پہلے کر چکے ہم تمام. صحیح کہا میں نے نہ، کتاب دوم 1 مہینے پہلے. بھلے ماں یک ماہ پیش کتاب اول نہ تمام کر دی. ماں یک ماہ پیش کتاب اول نہ تمام بھی کو نہیں غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں تو یک ماہ پیش ہے یہاں پر، تو یہاں پر تمام کر دی. آنها پارسال به تاجکستان برگشتن، آنها پارسال به تاجکستان برمیگردن غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ پارسال. لطفاً بخوانید نشاد فاطمه. بله. زهرا دیروز وارد ایران شد. زهرا کل ایران میں داخل ہوئی. صائمه شماره 2. بله. تحسین فاطمه خانوم. بله آقا، من پریروز دوستم را به استاد معرفی کردم. میری دوست نے من پریروز دوستم را به استاد معرفی کردم. میں نے پرسوں اپنے دوست کیا آگا نہیں سمجھ میں آئی. کیوں نہیں سمجھ میں آ رہا؟ من کے معنی نہیں سمجھ میں آیا. من پریروز میں میں نے پریروز پرسوں. دوستم میری دوست نے پرسوں. من کس کے بارے میں بتا رہے ہیں؟ من کے بارے میں. میں نے پرسوں دوست کمرہ اپنی فرینڈ کو بے استاد معرفی کردم، استاد سے انٹرو کرایا. میں نے پرسوں اپنی فرینڈ کا استاد سے انٹرو کرایا، معرفی کرائی، تعارف کرایا. میں نے پرسوں اپنی فرینڈ کا استاد سے تعارف کرایا. ایک سمپل سی بات ہے. تب ذہن لگانے کی تھوڑا سا بھی لگائیں تو پہلی بات تو بہت ہی سمپل ہے. نہاد کیا ہے؟ کس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے؟ میں. کیسے پتا؟ کیونکہ کرتا میں. فعل کے آخر میں ضمیر بتاتی ہے نا کس نے کیا. تو میں نے کیا. کیا کیا؟ اپنی فرینڈ کا پرسوں استاد سے انٹرو کرایا اور تعارف کرایا. اگر اس دوست کراتی تو کردم نہ ہوتا، کرد ہوتا. تحسین فاطمہ. بلے آقا بلے. تو بے فرمائش شمارے سے جواد و حسین سے روز قبل در امتحان شرکت کردند. جواد اور حسین نے 3 روز پہلے امتحان میں شرکت کی. خوب شما بفرمایید. آفرین زهرا. خوب آفرین زهرا کجا رفتن؟ بله بفرمایید. زبان آموزانی کلاس. پھر زبان آموز کہا آپ نے؟ زبان آموزان. کیوں زبانیں؟ زبان آموزان آموزانے کلاس ماں. زبان آموزانے کلاس ماں ہفتے گزشتے کتاب دوم را تمام کر دیں. ہماری کلاس کے لینگویج سیکھنے والے، ہماری کلاس کے زبان سیکھنے والوں نے پچھلے ہفتے دوسری کتاب تمام کی. عصمت فاطمہ. بلے ماں 2 سال قبل برائے زیارت امام رضا علیہ السلام به مشہد رفتیم. ہم 2 سال پہلے امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے مشہد گئے. خب سما فاطمہ رضوی لطفاً تصحیح کنید. کریکٹ کیجئے، اس کا مطلب کچھ غلط ہے. میں فرمائیں. سما فاطمہ صائم سما. بله آقا. تصحیح کنید. استاد دیروز درس را برای ما توضیح داد. بھلے استاد دیروز. اگر یہ تو چلو گزشتہ سالے کا درس ہے اس لیے یہاں پہ یہ چینج کرنا پڑ رہا ہے. اگر یہ نارملی کہیں پہ آپ کو جملہ مل جائے کریکٹ کیجئے تو 2 طرح سے کریکٹ ہو سکتا ہے. یہ کیسے؟ استاد دیروز توضیح داد، یا تو فعل بدل دیجئے یا پھر قید زمان بدل دیجئے. استاد فردا درس را برائے ما توضیح میدهد. بله آقا. فردا. لیکن پہلے گزشتہ کی بات چل رہی ہے تو یہاں فی الحال فعل ہی بدلیے. خود فرمائی زینب بھی شما آپ نے. من پریروز به خاطر بیماری در کلاس شرکت کردم. من پریروز به خاطر بیماری در من پریروز نہ کردم منفی تو منفی رہے گا نا، بس فعل بدلے گا. من پریروز به خاطر بیماری در کلاس شرکت نہ کردم. خوب گلناز فاطمه شماره 3.
بسم الله الرحمن الرحیم. بیشک خیابانها بسیار شلوغ و پرترافیک بود. بھلے دیشب خیابانہ بسیار بھلے شلوغ پرترافک بود. اور اگر اس ویسے کہیں جملہ مل جائے تو اگر آپ سے کہا جائے کریکٹ کرنے کو تو دو طرح سے کریکٹ ہو سکتا ہے. یا تو دیشب کی جگہ فردہ کر دیجئے. دوستم و خانواده اش پارسال به مسافرت رفتند. بھلے دوستم و خانواده اش پارسال به مسافرت میروند. بھلے بفرمائید پار مسافرت رفتند. رفتند. فرشی حسین شماره 5. استاد وارد کلاس شد و ما از جایمان بلند شدیم. بھلے استاد وارد کلاس شد و ما از جایمان بلند شدیم. خب دوستان لطفاً به گذشته ساده تبدیل کنید. فعل گذشته ساده تبدیل کنید. تحسین فاطمه. بله آقا. محمد و دوستانش 2 ماه قبل وارد ایران شدند. بھلے 2 ماہ قبل وارد ایران شدند. 2 ماہ قبل گذشته ساده 2 ماه قبل وارد ایران شدند. خیلی خوب. شما بفرمایید سنا فاطمه خانم. صائمه بی بی کجا هستید؟ صائمه چه شد نمیدونم. آقای غلام عباس شما بفرمایید. بله آقا. تبدیل کنید. کدوم آقا؟ شماره 2. بگوید پدرم فردا ساعتش را برای تعمیر و ساعت سازی پدرم فردا ساعتش را برای تعمیر به ساعت سازی میبرد. میرے پاپا پدرم کل کو اپنی گھڑی بنانے کے لیے گھڑی بنانے کی دکان پر لے جائیں گے. پدرم دیروز ساعتش را برای تعمیر و ساعت سازی برد. بھلے بردن سے ہے نا برد. پدرم دیروز ساعتش را برای تعمیر به ساعت سازی برد. بھلے ایمان صحرا. بله آقا. دوستم دیشب غذای خوشمزه درست کرد. غذای خوشمزه درست کرد. خانم ارم کیانی لطفاً تصحیح کنید. هادی و همسرش 1 ماه بعد 1 ماه قبل به اینجا آمدند. همسرش 1 ماه قبل به اینجا آمدند. مشکات هادی فاطمه رشدی شماره 2. فاطمه و هم کلاسی هایش دیروز امتحان داشتن. نشاط فاطمه. استاد هفته قبل کتاب سوم را توضیح داد. بھلے استاد ہفتہ قبل کتاب سوم را توضیح داد. خیلی خوب. با اضافه کردن واژه ها ورڈز بڑھا کر جملے ہارا کامل تر کنی. جملوں کو اور زیادہ مکمل بنائی. جیسے رضا آمد رضا آیا. 1 نمبر 1 بڑھائیے. رضا از خانه آمد. رضا از خانه آمد. به دانشگاه. رضا از خانه به دانشگاه آمد. رضا با دوستش. بله رضا با دوستش از خانه به دانشگاه آمد. 1 ساعت قبل. رضا 1 ساعت قبل. بله با دوستش از خانه به دانشگاه آمد. احمد خرید. بفرمائید دوستان. احمد 1 نمبر 1 بڑھائیے. احمد کتاب خرید. نمبر 2 بھی بڑھائیے. کتاب فروشی. احمد از کتاب فروشی کتاب خرید. فروشی برای خواهرش کتاب خرید. اللہ اکبر. ضروری نہیں ہے کہ پہلے یہی ورڈ پڑھے کتاب پھر اس کے بعد یہ نہیں. احمد از کتاب فروشی کتاب کتاب برای خواهرش احمد برای خواهرش از کتاب فروشی کتاب خرید. احمد دیروز از کتاب احمد دیروز برای خواهرش از کتاب فارسی میں نہاد پہلے آتا ہے. اس کے بعد باقی سب اردو سے الٹا آتا ہے.
نہیں وہ باقی سب الٹا آتا ہے. احمد دیروز برائے خارش برای از خارش کتاب از فروشی کتاب کتاب فروشی خرید. کتاب خرید. ہاں یہاں جو لکھے ہوئے ہیں نمبر پڑے ہوئے ان کا الٹا ہی لکھا پڑھایا گیا ہے. احمد دیروز برائے خارش از کتاب فروشی کتاب خرید. زہرا شرکت کر. زہرا در امتحان شرکت کر. در امتحان شرکت کر. صائم بطول زہرا احمد در در امتحان امتحان پایانی پایانی شرکت شرکت کر. کر. زہرا زینب زینب در امتحان امتحان پایانی پایانی شرکت شرکت کر. زہرا و زہرا و زینب زینب در امتحان پایانی امتحان شرکت پایانی کردن. شرکت کردن. من رفتم میں گیا. من من به به مسجد مسجد عیسی رفتم. رفتم. من دیشب به مسجد دیشب به رفتم. مسجد مسجد رفتم. من دیشب با دیشب نهار با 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 هم دیشب خانواده به مسجد به رفتم. مسجد رفتم. من دیشب من دیشب با برای خانواده‌ام برای خواندن خواندن نماز نماز به با مسجد رفتم. خانواده‌ام به مسجد رفتم. رفتم. بله. دیکھیں پہلے نہاد آتا ہے اس کے بعد قید زمان آتی ہے. بھلے من دیشب توجہ تھی. بله تمام آقا. شد دوستان این درس تمام شد. این درس تمام شد. فردا تمام حتما شد. دوستان کتاب کار بنویسید. فردا انشاءاللہ یعنی فردا یعنی شنبه. خوب دوستان شنبه کلاس هست یا نیست؟ شنبه کلاس هست یا نیست؟ نمیدونم آقا. بله. نیست؟ نه کمال ہے. است آقا. هست؟ ٹھیک ہے پھر مت کہنا بله. کہ امتحان کے لیے ایک رات بھی نہیں چھوڑی. نه آقا بہت ٹائم مل گیا. لکھو امید ہے کہ صحیح لکھو. آپ کا امتحان آمادہ بھلے ما آماده ایم آماده ما اے رہبر آزادے ما آماده ایم آماده. ایک نعرہ لگا کے ہیں. بھلے اے رہبر سنا ہے کبھی یا نہیں یہ جملہ؟ اے رہبر آزادے آماده ایم آماده. کہاں سنا؟ نہیں سنا؟ سنا ہے یا نہیں؟ کب سنا؟ کہاں سنا؟ ابھی آپ سے. ابھی مجھ سے سنا. اب دوبارہ سے اب دوبارہ سے پرانی کلپ دیکھنا. جب کسی پروگرام میں کسی پبلک میں خامنہ صاحب اندر سے باہر آتے ہیں نعرے لگاتی ہے پبلک تو اس ٹائم کے نعرے لگاتی ہے اے رہبر آزادے آمادے آمادے. مار بار امریکہ مار بار اسرائیل مار بار ضد ولایت فقیہ مرگ بر انگلش. بھلے اسی مرگ بر میں منافقین. مرگ بر منافقین. اسی میں پھر یہ کہتے ہیں جب وہ آتے ہیں اے رہبر آزادے آمادے آمادے. اے آزاد رہبر ہم ریڈی ہیں. بالکل ہر طرح سے ریڈی ہیں وہاں. بھلے خونی کے در رنگ ماست ہدیے بے رہبر ماست. خونی کے در رنگ ماست ہدیے بے رہبر ماست. یعنی خونی کے در رگ ماست وہ خون جو ہماری رگوں میں ہے رگوں میں ہدیے وہ بے رہبر کے رہبر لیے ماست وہ ہمارے رہبر کے لیے تحفہ ہے. وہ ہمارے رہبر کے لیے گفٹ ہے. لے لیجیے چاہے جب لے لیجیے ریڈی ہیں ہم. اے رہبر آزادے آمادے آمادے. غور کیا کیجیے آپ فارسی کی چیزوں کے اوپر. اگر غور نہیں کریں گے تو پھر فارسی پڑھنے کا فائدہ جب ہوگا کہ اب اس کو غور سے سنیے کہ کیا کہتے ہیں. آپ عوام کی باتیں سنیں گے فارسی میں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو سمجھنے میں تھوڑی سختی ہو تھوڑا سا غور کرنا پڑے. لیکن جو مولانا لوگ تقریر کرتے ہیں اسپیچ دیتے ہیں وہ ذرا آہستہ بولتے ہیں کلین بولتے ہیں. وہ غور سے سنیں وہ سب سمجھ میں آئے گا. خاص طور سے آپ جو خطبہ ہیں وہاں کے عالم جو مجلس سے پڑھتے ہیں ان کی مجلس سے سننا مزہ آئے گا. آپ نے کبھی سنی نہیں ہے نا اس لیے آپ کو عجیب. جس دن سننے لگیں گے چسکا لگ جائے گا. بہت زبردست میٹر دیتے ہیں وہ لوگ. ریسرچ دیتے ہیں میٹر دیتے ہیں. آپ لوگ جو مجلس سے پڑھتے ہیں ان لوگوں کے لیے ایک دو چیز کئی فائدے ہیں. پہلا فائدہ تو سب سے اہم یہ ہے کہ کوئی بھی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ فلاں کی مجلس پڑھ رہا ہے. کیونکہ اردو زبان والے ہر ایک کوئی نہ کوئی کسی کو سن ہی لیتا ہے. سب سنا ہوا ہوتا ہے اس لیے ہو یہ تو فلاں صاحب کو پڑھ رہا ہے. لیکن جب ایرانی خطبہ کو سن کے پڑھتا ہے تو انڈین خطبہ بھی نہیں پہچان پائیں گے کہ کس کا پڑھ رہا ہے.
سمجھ میں آ رہا؟ بالکل ایسا لگے گا کہ انہی کی ریسرچ ہے، انہوں نے ہی مطالعہ کیا ہے. کیوں؟ کیونکہ جو ہمارے انڈیا پاکستان میں خطبہ ہیں وہ جاہل ہیں بہت اکثر، انہیں فارسی آتی نہیں ہے جو فارسی خطبہ کو سنیں گے. عالم لوگ ہی سمجھ سکیں گے، اور عالم لوگ جی اس کو میٹر ہی نہیں ہے. صحیح ہے نہیں؟ لہٰذا عادت ڈالیے، خاص کر کے وہ لوگ جو آپ میں مجلس سے پڑھتے ہیں، فرصت سے کبھی کبھی ایک مجلس 2 مجلس سنتے رہا کریں. آپ کو کئی چیزیں ملیں گی. ایک تو میٹر ملے گا، دوسرا بات بولنے کا انداز، کیسے ہمیں ریسرچ کرنی چاہیے، موضوع کیسے لینا چاہیے، وہ ساری باتیں کیسے ایک موضوع پہ بولتے ہیں وہ، اس طریقے سے آپ کو یہ چیزیں ملیں گی. کم سے کم وہ لوگ جو آپ میں مسجد سے پڑھتے ہیں ان لوگوں کو یہ جذبہ ہونا چاہیے، آپ انہیں سنیں. مثلا آقا پناہیان کو سنیے، ان لوگوں کو سنیے. یا مثلا کون ہے وہ بڑے مشہور ہیں، نام بھی تو ذہن سے نکل جاتے ہیں، دکتر دکتر رفیع رفیع کو سنیے. ایک ہے میر داماد، بھلے ان کو سنیے. بہت زبردست علماء خطبان کے درس اخلاق دیکھیے، ان کے مثلا مجلس سے دیکھیے، نئے نئے پوائنٹ ملیں گے، ذہن کھلے گا انشاءاللہ. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اللہم صل علی محمد.